سلام دوستان عزیز، خوش آمدید به این چنل. در این ویدیو به شما نشان میدیم که چطور شما میتونین اپلیکشن زوم را در کامپیوتر خود نصب کنید. طریق شما میفهمین در این روزها اکثر مکاتب و دانشگاه با خاطر ویروس کرونا تعطیل شد، ولی با آن هم درس ها ادامه داره که اکثر مکاتب و دانشگاه با استفاده از این اپلیکشن زوم شاگردان خود را تدریس می‌کنند. و همچنان در این روزها اکثر کنفرانس های ویدیویی با استفاده از این اپلیکشن زوم صورت میگیره. خب حالا میریم روی صفحه دسکتاپ که چطور میتونیم این اپلیکشن را دانلود و نصب کنیم. خب شما براوزر خود باز کنید، میتونید گوگل کروم یا براوزری که دارین. خب اینجا زوم کلاود میتینگ دانلود نوشته کنین و ما این لینک در دسکریپشن خواهیم گذاشت. شما میتونید با استفاده از اون لینک میتونید که اپلیکشن را دانلود کنید. وقتی که روی اون لینک کلیک کنید به شکل اتومات اپلیکشن که است دانلود میشه. خب هیچ نیازی نیست که شما کدام کاری اضافی انجام بدین. در این قسمت بعض فیچرهای دیگه که میتونید که شما این را برای آیفون و آیپد دانلود کنین. خب ما از اینجا به صورت مستقیم میخوایم این را باز کنیم و روی رن کلیک کنید. این برای ممکن 1 دقیقه وقت میگیره تا که اینستال شود. خب این هم اپلیکشن زوم. شما میتونین که از اینجا در میتینگ جوین شین اگر آیدی میتینگ رو داشته باشین. خب اگر شما آیدی نداشتین از اینجا ساین اپ میکنین و یک آیدی بر خود جور میکنین. خب وقتی که به میتینگ میخواین جوین شین در این قسمت آیدی میتینگ نوشتنین، در این قسمت نام خود را میخواین این گزینه‌ها تک مارک کنین یا نکنین که ویدیو و آدیو تان باز باشه یا نباشه. خب اگر شما میخواین که دوستای خود را دعوت کنین که به میتینگ شما جوین را، از اینجا شما ساین این میکنین و یک آیدی بر خود جور میکنین. بعد میتونین که دوستان خود را بتونین که به یک میتینگ دعوت کنین. در ویدیوی بعدی به شما نشان خواهیم داد که چطور شما میتونین که یک آیدی بسازین و دوستان خود را به یک میتینگ دعوت کنین. تشکر از تماشایتان.